تا حالا شده جلوی آینه به خودت نگاه کنی و با بغض بپرسی من واقعا کی هستم؟ خیلی عجیبه. همه ما از تصادف، از مریضی یا از دست دادن آدم‌ها میترسیم. اما هیچکس بهمون نگفت باید از چیزهایی که اتفاق نیفتاده بترسیم. بزرگترین زخم‌های تو جای سوختگی یا چاقو نیستن. اونا اثر انگشت دست‌هایی هستن که هیچ وقت نوازشت نکردن. اثر حرف‌هایی که باید میشنیدی و بهت زده نشد. غفلت عاطفی یه قاتل سریالی بی صداست که توی تاریکی اتاق به کودکی قایم شده و حالا توی تمام روابطت، توی محیط کارت و حتی توی مدل تنها شدنت داره بهت دستور میده. اگه حس میکنی با وجود تمام موفقیت‌هات هنوز یه بچه گم شده درونت داری که هیچ جا آروم نمیگیره، این ویدیو دقیقاً برای توئه. توی این ویدیو میخوام از 7 هشداری پرده برداری کنم که نشون میده تو قربانی یه جنایت خاموش شدی. جنایتی که پدر مادرت هم نفهمیدن دارن مرتکبش میشن و ریشه این دقیقاً به کدوم قسمت بچگیت برمیگرده. تا آخر این ویدیو با من باش چون میخوایم نقاب این درد رو برای همیشه برداریم. شماره 1. احساس پوچی و بی‌حسی مدام. حس میکنی انگار دنیا پشت یه پرده مه‌آلوده. نه خیلی غمگینی نه شاد. فقط خالی هستی. انگار دکمه احساساتت رو گم کردی. این اتفاق به این خاطر افتاده که توی کودکی هر بار که با ذوق و شوق یه نقاشی آوردی یا با گریه از ترس‌های بچگونت گفتی، با بی‌توجهی والدینت روبرو شدی. وقتی والدین نسبت به ذوق یا ترس بچه سرد باشن، مغز کودک برای اینکه از درد پس زده شدن محافظت کنه، کلاً سیستم احساسی رو خاموش میکنه. تو یاد گرفتی حس نکنی تا درد نکشی. شماره 2. استقلال سمی. افتخار میکنی که به هیچ کس نیاز نداری. حتی وقتی داری زیر بار مشکلات له میشی، به کسی نمیگی کمکم کن. ریشش اینجاست که توی کودکی یاد گرفتی که تکیه کردن به دیگران مساویه با ناامید شدنه. وقتی اون زمان که واقعا نیاز داشتی کسی دستت رو بگیره، والدینت غایب بودن، حالا یا فیزیکی یا روحی. تو به این نتیجه رسیدی که دنیا جای امنی نیست و آدما قابل اعتماد نیستن. پس یاد گرفتی فقط و فقط روی خودت حساب باز کنی. شماره 3. نقد درونی بی‌رحم و کمالگرایی. مدام یه صدای توی سرت میگه کافی نیستی. اگه یه اشتباه کوچیک کنی تا چند روز خودت رو سرزنش میکنی. این صدا در واقع صدای والدین بی‌توجه توئه. وقتی پدر و مادر به نیازهای عاطفی بچه بی‌توجه باشن، بچه فکر نمیکنه اونا اشتباه میکنن، بلکه فکر میکنه لابد من بچه بدی هستم که اونا بهم توجه نمیکنن. تو سعی کردی با کامل بودن توجه اونا رو بخری، اما چون نشد، حالا خودت شدی اون قاضی سختگیر زندگی خودت. شماره 4. احساس وصله ناجور بودن. توی هر جمعی هستی، حس میکنی با بقیه فرق داری. انگار اونا یه دفترچه راهنما برای زندگی دارن که به تو ندادن، چون توی کودکی هیچکس فردیت تو رو ندید. وقتی والدین به دنیای درونی بچه علاقه نشون ندن، بچه حس میکنه یه جای کارش میلنگه که دیده نمیشه. این حس نامرئی بودن از اون دوران به بزرگسالیت منتقل شده و باعث میشه همیشه حس کنی یه غریبه‌ای. شماره 5. لالی عاطفی. وقتی یکی ازت میپرسه الان چه حسی داری، واقعا نمیدونی چی بگی. فقط میگی نمیدونم، چون کسی توی خونه بهت اسم احساسات رو یاد نداد. وقتی غمگین بودی کسی نگفت عزیزم تو الان قصه داری. وقتی عصبانی بودی کسی نگفت حق داری که خشمگین باشی. احساسات برای تو مثل یه زبان بیگانه مونده، چون مترجمی به اسم والدین نداشتی. شماره 6. دلسوزی برای همه جز خودت. سنگ صبور همه هستی، همه رو درک میکنی، اما وقتی نوبت به خودت میرسه هیچ حق و حقوقی برای خودت قائل نیستی. چرا؟ چون توی کودکی تو خونه بزرگ شدی که فقط وقتی مفید بودی دیده میشدی. شاید مجبور بودی نقش پرستار یا سنگ صبور پدر و مادرت رو بازی کنی. تو یاد گرفتی که ارزش تو توی خدمت کردن به بقیه است، نه در بودن خودت. پس الان هم خودت رو فراموش کردی. شماره 7. ترس شدید از طرد شدن. کوچکترین سردی تو رفتار پارتنر یا دوستت تو رو به مرز جنون و استرس میبره و فکر میکنی قراره ترکت کنن، چون پیوند عاطفی تو با والدینت شکننده بوده. اونا بعضی وقتا بودن، بعضی وقتا نه. این بلا تکلیفی باعث شده تو همیشه تو حالت آماده باشی که نکنه همین توجه نیمبند رو هم از دست بدی.
تو هنوز همون بچه‌ای هستی که میترسه تنها بمونه. خب باید بهت بگم این موارد هیچ کدوم تقصیر تو نیست. اینها زخمایی هستن که تو برای بقا برداشتی. تو مجبور بودی اینطوری بشی تا توی اون فضای سرد عاطفی دووم بیاری. این زخم‌ها با تو بزرگ شدن چون کسی نبود روشون مرهم بذاره. اما خبر خوب اینه که حالا بزرگ شدی. تو دیگه اون بچه بی‌دفاع نیستی. تو الان همون بالغی هستی که میتونه دست اون بچه درونت رو بگیری و بهش بگی من میبینمت، من صداتو میشنوم و دیگه تنهات نمیذارم. اگه موقع شنیدن این ریشه ها حس کردی یه تیکه از پازل زندگی چفت شده، حتما برام کامنت بذار و بگو کدوم مورد برات آشناتر بود. حرف زدن در مورد این دردها اولین و بزرگترین مقدمه برای درمانه. یادت نره این ویدیو رو لایک کنی. با لایک تو این حرفا به دست آدم‌هایی میرسه که شاید به شنیدن این حرفا الان احتیاج داشته باشن. مراقب کودک زخمی درونت باش، چون اون جز تو کسی رو نداره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.